اینجا یکی از هفت مرکز ارتوپدی صلیب سرخ در افغانستان است که برای افغانهای معلول خدمات ارتوپدیک و اعضای مصنوعی بدن را عرضه می کند. آمارهای موسسه هندیکپ انترنشنال نشان می دهند که 840 هزار شهروند افغانستان دارای معلولیت هستند. رقمی که جنگ و خشونت ها در افغانستان آن را افزایش نیز می دهد. با این حال افغانهای دارای معلولیت خواهان توجه به وضعیتشان هستند. ما خواهیم که تداوی ما درست شود، پای ساختگی درست شانده شود که ما بتانیم راه بگردیم. مثلا ما پای ما هم قطع شدم، ران شکسته است. یک پای سبک باشد، یک کمک های مالی باشد، تا ما بتانیم زندگی آرام رفع داشته باشیم. دولت افغانستان نیز از میان هزاران معلول تنها برای 110 هزار تن آنان حقوق میپردازد. رقمی در حدود 60 هزار افغانی در سال که خیلی از معلولین میگویند بسنده نیست. والله خیلی کم است. به خاطر ما 7-9 نفر عیال هستیم. یعنی تو فکر کن که در یک سال 60 هزار افغانی برای ما هیچ چیزی هم نمیشه. اینجا هم حکومت افغانستان از روز جهانی افراد دارای معلولیت بزرگداشت میکند. با این هدف که در برنامه انکشاف پایدار که تا سال 2030 میلادی ادامه خواهد داشت به 17 اولویت معلولین باید رسیدگی شود. این وعده را من برای شما میتونم که برای مردم افغانستان که در جریان کار در سطح حکومت، در سطح شورای وزیران همیشه ادارات مربوط ادارات حکومتی را متوجه ادای مسئولیتشان خواهد ساختیم و در این زمان بایس یک شهروند در این کشور وظیفه خود، وظیفه انسانی خود، وظیفه شهروندی خود انشاءالله در پهلوی شما و با شما خود انجام دادیم. جنگ و خشونت و حوادث طبیعی از عوامل اساسی معلول شدن شهروندان افغانستان بودند. ارزیابی های صورت گرفته نشان می دهند که از هر 5 خانواده حداقل یک خانواده یک عضو دارای معلولیت دارد. در این میان کمیته صلیب سرخ می گوید که در 2015 میلادی به 130 هزار افغان دارای معلولیت خدمات عرضه کرده است. برای جای کهنه دوباره می آیند به خاطر از اینکه عرضه خدمات برایشان شود یا ترمیم کار دارند یا وسیله که جور کرده می ده باید تعویض شود. ولی در پالوی از او یک تعداد مریض های نو می آیند که روز به روز به تعداد مریض های ما افزوده می شود متاسفانه. پیشتر کمیسیون حقوق بشر افغانستان گفته است با آنکه دولت این کشور به کنوانسیون افراد دارای معلولیت پیوسته و میثاق بین المللی حقوق اشخاص دارای معلولیت را امضا کرده است، اما در عمل هیچ اقدامی برای حل مشکلات معلولین در افغانستان صورت نگرفتند. آنچه که وزیر شهدا و معلولین افغانستان نیز آن را میپذیرد و از تلاش های تازه برای حل این مشکلات سخن میگوید. سید حسیب مدودی، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، کابل.